و بلافاصله بعدش هم میان سوال میکنن از کسب و کار. به کسب و کار، به تولید کننده میگن که خب چرا قیمت کالا پایین نیومد الان که در روز قیمت دلار ثابته، چرا قیمت کالا پایین نیومد؟ پاسخش دقیقاً همون مفهوم چسبندگیه. همون اسلایدایی که من خدمتتون دادم، همون قسمت اسلاید اولیه، کاملا تعریف همینه که قیمت یه دونه کالا تمایل نداره با سرعتی که نهاده های تشکیل دهنده اون کالا تغییر پیدا میکنن تغییر بکنه. و مفهوم کلیش هم در واقع توی بحث تورم تولید کننده است. هر گونه تغییر در تورم تولید کننده پس از مدتی تأخیر در تورم مصرف کننده دیده می شود. تولید کننده یه دوره خیلی زیادی 50 سال عادت کرده به اینکه قیمت ها همیشه تغییر میکنه و بعد از اینکه قیمت ها تغییر کرد ما مجبوریم باش قیمتامون رو تغییر بدیم و قاعدتا هم تو بازارهای مختلف دچار ضررهایی شده. به همین دلیل نمیاد خب قیمت رو با این سرعت تغییر بده. یکی این مسئله است. دومیش اینه که حالا کالایی که الان با دلار جدید خریداری بشه تا بیاد، اگه کالای وارداتی مستقیم باشه 2 ماه حداقل زمان میبره. ما تازه با تمام سرعت داریم میگیم. اگر که کالا بخواد توی چرخه تولید قرار بگیره حداقل 6 ماه طول میکشه تا تأثیرش رو مصرف کننده ببینه. توی این تصویرم این مارکت فلک زده رو دارید مشاهده میکنید که یه پاشو بانک مرکزی پیچ کرده رو زمین، یه پای دیگه‌ش هم تورم اینطوری چسبونده و بندش کرده. حالا باز اگه اون اسلاید بعدی هم الان بتونید نمایش بدی، اون اولش خدمتتون عرض کردم توی ارائه این موضوع، توی ارائه مطلب داشتم فکر میکردم که چطوری بتونم یه مقایسه ای رو ارائه بدم تا مطلب خیلی خوب جا بیفته. اشاره همون اولش شد، گفتم خب 2 تا کشور ما داریم. یک کشوریه که زیرساخت مناسب اقتصادی داده، تشکل درستی داره برای مسائل اقتصادیش. وقتی که این اتفاق میفته میاد مسائل رو بررسی میکنه، یه زمانی رو هم مشخص میکنن، میگن مثلا توی بازه 6 ماهه تا 1 ساله همه چیز به حالت قبلی برمیگرده. اما توی کشور ما چجوریه؟ توی کشور ما اینجوریه که یه گزارشگر میره، یه میکروفون خوشگلم میگیره دستش، میره سبز میدون و میره فردوسی، از همه سوال میپرسه که خب آقا دلار الان چنده؟ مثلا میگه 31 فروردین قیمت هستش 81,000 تومان، 81,500 نمیدونم یه چیز توی این مایه ها. و ازشون سوال میپرسه که خب اسفند ماه چند بود؟ همه میگن 100 تومن و 105 تومن این حرفا. آخرش هم یه چیز میکنن، یک نتیجه گیری میکنن که خب پس قیمت ها الان 25% باید بیاد پایین. آخرش هم میشه که آقا یک سری کسب و کارهای سودجو هستن که این با سودجویی های خودشون میخوان بیان و آسایش زندگی مردم رو بگیرن. به قول این دکتر نیلی میفرمودن که خب کسب و کار سودجو دیگه، کسب و کار ضررجو نداریم که. شما تا حالا شنیدید مثلا بگه یکی شرکت رو انداختیم، شرکت رو تأسیس کردیم که ضرر بدیم؟ خب قاعدتا کسب و کار سودجوه. بعد حالا تو کشور ما فقط به جای اینکه مسئله اصلی رو حلش بکنن میان براش اسمای عجیب و غریب میذارن به خاطر اینکه موارد دیگه توجیه بشه. خب کسب و کار دنبال سوده ولی دنبال ضرر کردن نیست. ما به جای اینکه بیام اون سمت بحث اقتصاد رو حلش بکنیم میایم گیرمون رو سر این کسب و کار میدیم. حالا بعدش هم که الان ما میایم سود مطرح بکنیم احتمالاً مثلا از فردا یه واژه جدیدی بشه کسب و کار سود نامتعارف جو. کسایی که حالا دارن سود عادی پیدا میکنن و دنبال سودای معقول هستن، کسایی که نه مثلا دنبال سودای نامتعارف. اقتصاد رو نمیتونیم درستش بکنیم، اقتصاد رو نمیتونیم حلش بکنیم، مسائل سیاست‌های پولیمون رو نمیتونیم حلش بکنیم. از اون طرف میایم مثلا به کسب و کار میخوایم گیر بدیم، به فروشنده میخوایم گیر بدیم که تو چرا داری اینقدر سود میکنی؟ دلار که قبلا 100 تومن بود، جنس تو بود 100 تومن، دلار الان شده 80 تومن، جنس تو هم باید بشه 80 تومن. در صورتی که اصلا این فاصله طی کردن کالا تا به دست مصرف کننده بخواد برسه هنوز توش تغییر ایجاد نشده. این نمودار تورم ایران که از ورلد بانک هم گرفته شده بین سالهای 1960 تا 2023. 3 تا قسمت توش هایلایت شده است و مشخصه و یک نکته دیگه هم توش به عنوان آخرین خط ما نوشته شده. اولیش اون ثبات تورمی سالهای 1960 تا 1970 که مشخصه وضعیت اقتصادی کشور توی سالهای اون دهه خیلی خوب بوده، تورم زیر 5%، همه چیز داشته خوب کار میکرده و اینا. اما بعد از سال مثلا 1972 به خاطر حالا تصمیماتی که از همون موقع گرفته شده بوده و پروژه های بزرگی که یه دفعه با هم دیگه راه افتاده و
اون حجم پول کلانی که توی اقتصاد ما اومده و یه دفعه باعث ایجاد تورم شده، خب مسائلی رو ایجاد کرده. از سال 1972 تا الان شما یه روند رو نگاه بکنی میبینی که این روند صعودیه، یعنی این تورم همواره وجود داشته یک، و اینکه تورم همواره به سمت بالاست. حالا ما اینو رگرسیون خطی محاسبه نکردیم، خطش من همینجور دستی کشیدم، ولی اگر محاسبهش هم میکنیم تقریبا یه همچین چیزی در میاد. البته یه مقدار فکر کنم این ارز از مبداش بالاتره. مسئله بعدیش هم اینه که مزمنه، مزمن بودنش خیلی بده. ما توی دنیا کشور زیادی رو نداریم که توی این بازه های به این طولانی مدتی درگیر تورم بوده باشن. شیب سعودیش منطق داره به علت حالا کلی مسئله است، ولی تورم مزمن بودنش با این زمان بلند مدت خیلی خیلی بدتر کرده قضیه رو. الان توی شرایط فعلیمون هم توی حالا این آمار تا سال 2023 هست، ما الان توی 2025 هم باشیم، دقیقاً اون نموداره رفته بالاتر و دقیقاً ما نزدیک به قله هستیم، نزدیک به بزرگترین قله‌ای که قبلا توی سال 1996 حدود 50% تورم داشتیم و بهش دست پیدا کرده بودیم. حالا شما یک کسب و کار در نظر بگیر، الان نزدیک قله که ایستاده توی این تورمش. این تاریخ هم داره، میدونه که همیشه توی این کشور این اتفاق افتاده. 2 هفته است الان قیمت دلار توی ثابت شده. الان توی این 2 هفته ثابت که نشده، کاهش پیدا کرد. توی این 2 هفته الان چه انتظاری هستش که کسب و کار خودش رو تطبیق بده و این قیمت رو کمش بکنه؟ منطقی پشت این قضیه نیست که بخواد قیمت نهاده‌ای الان پایین بیاد، همین ابتدای کار بخواد پایین بیاد. به خاطر اینکه واقعا هنوز اتفاقی نیفتاده. 2 بار 3 بار رفتن مذاکره کردن و مبنی بر خبر این اتفاق افتاده. هنوز نه شرکتی اومده تو ایران سرمایه‌گذاری کرده، نه پولی از ایران بلوکه بوده که آزاد شده باشه، نه کسب و کاری تحریم بوده تحریمش برداشته شده. هیچ کدوم از اینا اتفاق نیفتاده. خوشبینی بازار باعث شده که این کاهش قیمت اتفاق بیفته. حالا این خوشبینیه فقط روی ارز بوده. ارز الان اومده مثلا روی بحث همون حدود بین حالا بازه 80 تا 82 هزار تومان داره نوسان میکنه و وقتی یک قیمتی با یک خبر و با یک میکروفون و با یک جلسه یا اتفاق این شکلی براش افتاده، قاعدتاً با همین داستان، با همین میکروفون و با همین اتفاق و اینا میتونه برگرده دوباره بره سر جای قبلی خودش قرار بگیره. الان ببینید هفته اول اردیبهشت، 3-4 روز اول اردیبهشت، من همین الان به شما قول میدم هفته بعدی، 2 هفته بعدی یک نفری که هیچ ربطی اصلا به این موضوع نداره، فرض بکن شما چه میدونم فدراسیون گلف داریم، ما نایب رئیس ششم مثلا فدراسیون گلف اگه بیاد راجع به مذاکرات صحبت بکنه، قیمت همون روز یافت 2000 تومان میره بالاتر. اگر یکی از این جلسه های مثلا جلسه ششم قرار جلسه هفتم شنبه قرار دوباره برگزار بشه، جلسه از شنبه بیفته پنج شنبه، بیفته سه شنبه، یه دفعه 5000 تومان میره بالاتر. یه نفر تو ایران یه دونه میکروفون دستش بگیره یه حرف دیگه ای بزنه، یه دفعه 10000 تومان میره بالاتر. خب بازار معلومه که به این اخبار هیجانی پاسخ میده و کسب و کار چاره‌ای نداره جز اینکه وایسه ببینه ثبات کی میخواد رخ بده، بعد شروع کنه قیمتاشو تعدیل کرد. نکته آخری که توی این نمودار مشخصه بحث اون عدم ثبات هست. دقیقاً همین چیزی که خدمت شما الان عرض کردم. ما درسته که تورم سعودی بوده تا یه دوره 50 ساله، اما ثباتی نداشته. یعنی رفته بالا شده 30، اومده 15، رفته مثلا 30 شده 20، رفته 30 دوباره اومده شده مثلا 15 10. این عددهایی که تغییر داشته یعنی اینکه یک سری اتفاقات غیر معمول افتاده، اتفاقات غیر اقتصادی توش افتاده که باعث این تورم‌های متغیر شده. اگر که اعداد و ارقام درستی جابجا میشد، اگر تصمیمات صحیحی گرفته میشد، نهایتا 3-4% باید توی سال این تغییر میکرد. اگر هم شیبش مثبت بود، مثلا باید از 15% تا مثلا 10 سال میشد 25%. ولی خب این اتفاقی میبینیم که نیفتاد. حالا کسب و کار برای کاهش این موضوع، برای کاهش قیمت‌های خودش و همینطور باور کردن این موضوع نیاز داره همین روند با ثبات رو توی کاهش داشته باشه. اگر کاهشی به همین روند نباشه، خب مسلما قیمت‌ها به این زودی تغییر نمی‌کنه. و یک سوالی رو همیشه میپرسن که کی تغییر میکنه، قیمت‌ها کی برمیگرده؟ جوابش هم خیلی واضحه. الان مثلا از سال 403 از شهریور ماه 403 که قیمت دلار روی رنج مثلا 54-5000 تومان بود و اومد بالا، 6-7 ماه گذشته. اگه کسب و کار بیاد ببینه که این 6-7 ماه
همه چیز ثابت بوده، همه چیز درست برگشته به حالت اول خودش، برمیگرده قیمت به اون بازه که قیمت دلار، قیمت کالا برمیگرده رو قیمتی که توی 45000 تومان، 50000 تومان، 55000 تومان بوده. یه سال بعدش طول بکشه، این ثبات بیشتر ادامه پیدا بکنه، برمیگرده به قیمت‌های سال 402. بازم بتونه این قضیه ادامه پیدا بکنه، برمیگرده مثلا به قیمت‌های سال 401 400. همون میزان اختلاف زمانی نیازه برای کسب و کارها، برای اینکه این مسائل رو باور بکنن، هزینه هاشون آداپته بشه، قیمت های نهاده هاشون با همون نسبت کاهش پیدا بکنه و برگردن توی کانال های قیمتی پایین تری که قبلا داشتن. و متاسفانه سرعت برگشت قیمت الان توی ایران هر چقدر که بالا باشه، کافیه که یه دونه سیگنال منفی این وسط بهش برسه، یعنی یه دونه اخبار بعد از این مذاکره ها بیاد، یک پالس ناجور از توی کشور برگرده، همه اون قسمت هایی که اخبار مثبت خورده و قیمت رو پایین آورده یه دفعه پیشخور میشه، دوباره برمیگرده به حالت قبلیش و متاسفانه این دفعه که برگرده نمیره توی رنج 100 تومن وایسه، میره جایی که دیگه نمیشه جمعش کرد. این رو همه تایید کردن و همه بهش باور دارن و متاسفانه اگه اونجا برسه از همون مسائلی هستش که میگن فروپاشی اقتصادی، یعنی قیمت دلار دیگه به بحث چاپ پول، به میزان نقدینگی اینا دیگه ارتباطی نداره، انقدر میخواد ادامه پیدا بکنه تا بره ببینه هیجان بازار کجا میخواد خودش رو کنترل بکنه. باز اسلاید بعدی رو یه زحمت بکشید، اونیه که راجع به قیمت توی این 2-3 ماه اخیره. این نموداره رو هم نگاه بکنید، قیمت مثلا از اوایل بهمن هولوش 80000 تومان اومده، توی آخرای اسفند بالای 100000 تومان بوده، بعد یه دفعه الان اون شیب آخر رو شما نگاه کن، آخر فروردین، حالا 24 و 25 همین هفته قبلی، یه دفعه از 100000 تومان اومد زیر 90000 تومان، حالا الان که دیگه نزدیک 80000 تومان، طرف اینو نگاه میکنه میگه آقا هفته بعد دلار میشه 70000 تومان. خب اون دوست عزیز میکروفون به دستی که الان رفته مثلا سبز میدون داره این گزارش تهیه میکنه، به خودش بگو خب عزیز من، شما که این تحلیل رو انجام دادی، گفتی دلار میاد روی 80 و پایین تر هم میاد، خب قاعدتا همه کالاهایی که شما داری داره ارزون میشه دیگه، خیلی واضحه. به نظرم اون ماشین مثلا 1 میلیاردی تو شما بفروش، خودت داری میگی دلار میاد پایین دیگه، همه قیمتا هم باید بیاد پایین، یه ماه صبر کن، همون ماشین تو میتونه 800 میلیون دوباره بخری، این وسط 200 میلیون هم سود کردی. اگر این دوست عزیز اومد این کار رو انجام داد، فردا صبح من میرم پشت سرش وای میستم، هر چی بگه بهش گوش میدم. خب چون خودش هم باور نداره و خودش هم میدونه این حرفایی که داره میزنه حرفای منطقی و اقتصادی نیست، قطعا این کار رو انجام نمیده، هیچ کس این کار رو انجام نمیده. همه کسانی هم که توی ایران باور دارن که خب دلار داره میاد و داره میره تا 50000 تومان و اینا، همشون رو بهشون همین رو بگید آقا خب پس تو درست داری میگی، خونه‌تو بفروش، این خونه الان مثلا چند میلیارد میارزه، بفروشش، 2 هفته دیگه قیمت که اومد پایین‌تر برو ارزون‌تر بخر، این وسط یه سودی هم واسه تو میمونه، یه پول زیادی هم دست تو میمونه. اگر این کارو کرد، اول که به عقل شک کنید، دوم اینکه بدونید پس واقعا یک اتفاقای بزرگی داره میفته ما خبر نداریم. یه دونه اسلاید دیگه هم برید دیگه، من خیلی وقتم نمیگیرم. 4-5 تا موضوع توی این اسلاید هست، دقیقاً توجیه این هستش که چرا چسبندگی قیمت وجود داره و چرا بازار دیر تطبیق میده خودش رو با بحث تغییرات قیمتی.